سلام. تو این جلسه اومدیم که با هم ستاپ‌های معاملاتی رو بررسی بکنیم و ببینیم چه ستاپ‌های معاملاتی هست، اصلا به چه شکلی ستاپ‌های معاملاتی رو پیدا میکنن و ببینیم که کدومش بهتره کدومش بدتره. یا بدتر که نمیشه گفت، ببینیم چه معایب و مزایایی دارن هر کدوم و با هم دیگه نقد و بررسیش بکنیم و بگم که چه کاری بکنید چه کاری نکنید و خیلی بایدها و نبایدها رو تو این ویدیو بهتون میگم. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. خب مستقیم ما طبق معمول روی چارت هستیم و میخوام بهتون بگم که مورد اولی که باش ستاپ معاملاتی پیدا میکنن تگ تایم فریم هستش. یعنی چی؟ یعنی با یه دونه از این تایم فریم های بالا میان و موقعیت معاملاتی رو پیدا میکنن، یا میان روی 4 ساعته یا میان روی 1 ساعته یا 30 دقیقه یا 15 دقیقه. پیشنهاد من 30 الی 5 دقیقه است واسه تازه کارها، چون تازه کارها 1 دقیقه رو نمیتونن باهاش کار بکنن و فشارهای روانی خب خیلی زیادی داره. و از اینا بگذریم بریم سراغ چارتمون. خب دوستان ببینید، تگ تایم فریم کار کردن خیلی مزایای خوبی میتونه داشته باشه. یکی از مزایاش میتونه این باشه که شما آخر هفتهتون به اصطلاح تو دوره سود هستین، جمع و تفریق که بزنید میبینید تو دوره سودتون هستید و سودتون رو گرفتید از بازار آخر هفته یا آخر ماه. مورد دوم این هستش که شما میتونید خوب وارد معامله بشید. یعنی چی؟ یعنی مثلا یه فردی میاد و 1 ساعته کار میکنه، ببخشید یکم چارت من شلوغ پلوغه چون حالا هم ویدیو ضبط میکنیم هم کار میکنیم و اینا یکم شلوغ شده. ببینید اونی که میذاره روی 1 ساعته، این کندل 1 ساعت براش طول کشیده. بذارید من علامت بذارم روش که متوجه بشید دقیقاً چی دارم میگم. این کندل 1 ساعت 2 ساعت 3 ساعت طول کشید تا یه موقعیت معاملاتی پیدا بکنه. هنوز اگر خیلی زرنگ باشه و اینجاها پیدا بکنه یا این حدودا که این خط شکسته میشه پیدا بکنه، تازه میتونه توی این حدود وارد معاملش بشه، یه پوزیشن بگیره. ولی شما که می روی 15 دقیقه کار میکنی، بذارید من الان اون علامت رو پیداش بکنم توی چارت. ببینید چقدر اینجا بهتون معامله داده، چقدر موقعیت داده این ناحیه بهتون. اگه از این سبک ویدیو خوشت میاد و علاقه داری به این مطالب، کانال رو سابسکرایب کن که ویدیوهای بعدی که گذاشتم نفر اولی باشی که بهش نوتیفیکیشن میاد و ویدیوهای من رو میبینه. بریم سراغ ادامه آموزش. شما اینجا میاد و اینجا رد میکنه و شما دیگه اینجا میدونی که بازار قراره به روند خودش پایان بده. از کجا متوجه این قضیه میشید؟ از اونجایی که شما کانال رو کشیدید، اینجا این کانال رو کشیدید و داره تو کانال خودش میره. شما یه دقت کنید اینجا یه محدوده تریدینگ رنج میتونیم بگیم توی این کل این روزها بوده و اینجا اومده و ته روندش بوده به اصطلاح دیگه آخر روندش بوده و اینجا شکسته شده و به این سطح رسیده. یه شکست خوب داشته اینجا و همونطور که بهتون میگم اینجا خوب میتونید خیلی زودتر از اونی که داره روی 4 ساعته بازار رو تحلیل میکنه وارد معامله بشید. من الان میذارم روی 4 ساعته و یه موقعیت براتون پیدا بکنم. مثلا همین موقعیتی که اینجا تشکیل شده و تقریبا نقطه ورودش اینجاها میتونه باشه. بذارید من یه علامتم روی اینجا بذارم که قشنگ اینایی که دارم بهتون میگم و بتونم روی چارت هم نشون بدم که فکر نکنید صحبت یا فقط روی کاغذ این صحبت ها هستش. نه، دقیقاً روی چارت هم دقیقاً همین چیزا رو میتونید مشاهده بکنید. حالا میذاریمش روی 5 دقیقه و ببینید همون نقطه‌ای که من قرمز کردم تا کجاها شده. میبینید همون نقطه‌ای که من قرمز رنگ کردم اینقدر واسه ما محدوده شده. خب خیلی بزرگه. این نشون دهنده چیه؟ نشون دهنده ضعف تایم فریم بالا کار کردنه. پس تایم فریم بالا کار کردن ضعف خودش رو داره. مورد دوم میتونیم بگیم مزایای دومین هستش، ریوارد خوبی به شما میده. بذارید من نمونه‌اش هم رو چارت نشونتون بدم. من این خط رو از اینجا بردارم میذاره خلوت بشه چارتمون. ببینید شما وقتی میای اجازه بریم به عقب‌تر که بتونیم صحبت بکنیم. شما وقتی تایم فریم پایین داری کار میکنی نسبتا ریوارد خوبی هم میتونی ازش بگیری. ببینید اینجا الان خب توی روندمون بودیم، فکر کنید بازار این محدوده هنوز تشکیل نشده. این محدوده قرمز رنگی که دارم مشخص میکنم هنوز تشکیل نشده. این محدوده قرمز رنگ هنوز تشکیل نشده و ما اینجا داریم یه محدوده تریدینگ رنج رو ساختیم و به این شکل توی محدوده تریدینگ رنج هستیم. اینجا شروع استارت ما هستش که داره بازار به طور شارپ حالت میره بالا و
شما میتونید همین اوایل که اینجا یه اصلاح میده و دوباره به روندش ادامه میده اینجا یه پوزیشن بگیرید، چون اینجا یه سطح مهمیه. در ادامه هم بهش میپردازیم که چرا این سطح مهمه. شما اینجا میدونید که ته رونده و اینجا دیگه استارت کارته و این محدوده داره تشکیل میشه. این محدوده‌ای که الان من برش می‌دارم داره تشکیل میشه و شما جزو اولین نفراتی هستین که وارد معامله میشه، وارد پوزیشن میشه. شما اینجا یه پوزیشن باز میکنی، حد ضررت رو میذاری این پشت، یا حالا بالاتر هم میتونید بذارید چون کندلا قدرتمندن. اینجا میذاری و اگر بخوای تا ته روند بگیری که ته روند تقریبا میشه گفت اینجاست و واکنشش به سطح قبلیه، شما تا اینجا خیلی ریوارد زیادی گرفتی. الان میخوام بشینم بشمارم، فکر کنم خیلی زیاد بشه. همینجوری گنده گنده هم دارم میگیرم، سایزهاشو بزرگ بزرگم میگیرم که سریعتر تمام شه. اگر تا همینجا هم که ریوارد رو بگیری نسبت 1 به 1 2 3 4 و 5 ریوارد 5 به 1 گرفتی. ولی اگه شما بیای تایم فریم بالاتر کار بکنی، اینو بذاری روی 4 ساعته، همین قسمتی که من الان کشیدم براتون اصلا محو شد توی قسمت. می‌بینید کلا شد یه دونه کندل که اصلا هیچیش مشخص نیست، ولی این خودش کلی موقعیت معاملاتی توش خوابیده بوده که باعث شده شما ازش جا بمونید و نتونستید اوایل بازار باشید. ته روند وارد بازار شدی که ریوارد 1 به 1 نهایتا میتونه بهتون بده که واقعا خب میگم کاملا غلطه این کار. پس توصیه اول چی شد؟ تو تایم فریم پایینتر کار کنید. دو این که زمان رو مدیریت بکنید، بدونید کجا وارد معامله بشید، رأس ها رو پیدا کنید، بدونید اصلا رأس ها کجاست. اینجا رأس ماست، ببینید رأس ها رو چطور پیدا میکنید. یه کانالی اینجا تشکیل شده، یه کانال اینجا تشکیل شده و داره توی کانال خودش ادامه میده اینجا و اینجا اومده یه تریدینگ رنج بازار بیجون رو تشکیل داده توی این قسمت و اینجا رأس ماست. ببینید دوستان اینجا رأس ماست. شما باید این رو بتونید بگیرید، یه دونه همچین معامله و پوزیشنی رو بتونید بگیرید و روی چارت پیدا بکنید و منتظر اینجا باشید. اینجا که خب بازار لندن باز شده و حالا 100% یه خبر خیلی متحول کننده هم بوده که این انقدر شارپ اومده پایین. شما منتظر این خط میمونی، منتظر این حمله میمونی. بعد اینکه این حمله تشکیل شد اون موقع شما دیگه میگم توی چند دقیقه این روند رو میگیری، این حمله رو میگیری و دیگه تا آخر شب نمیخواد اصلا معامله بکنی. این روند دارم که این خط دارم که کشیدم، این معامله‌ای هم که بهتون نشون دادم مثلا بذارید کنار. تو این خود این تریدینگ رنج کلی میتونید معامله بکنید، توی سقف بفروشید، توی کفش بخرید و از این دسته ها. اینا رو مثلا میگم انجام ندید، همین یه دونه رأس رو بگیرید کافیه. توی چند دقیقه ایجاد شده. این دوتا که میگیم برای تاییدیه‌مون بود، یه دونه کندل داجی بود اینجا، ببینید یه دونه کندل داجی بود، دو تا کندل داجی پشت سر هم، یه دونه کندل پرقدرت، دو تا کندل پرقدرت که دیگه کلا اگر بگیم این سیگنال بار ما باشه و کندل سیگنال ما باشه، این دیگه کندل کلیدی ما هستش و ما همین دومیش میتونیم معامله رو بگیریم دیگه. بریم تا چند دقیقه بعدی ما پوزیشنمون بسته میشه. ببینید 1 2 3 4 و 5 تا کندل، 5 رو ضرب در 5 بکنید میشه 25 دقیقه. طی 25 دقیقه این اتفاق افتاده و تمام. شما 1 2 3 4 و همینطور بگیریم تا تهش بریم، یه ریوارد 10 به 1 بهتون میده. پس رأس ها رو پیدا بکنید و طبق رأس ها معاملتون رو انجام بدید. زمان رو خیلی دخیل بکنید. ببینید همون اتفاقی که توی چارتمون افتاده بود تو دو روز بعدش اتفاق افتاده بود. بازار لندن باز شده و شارپ ریخته بازار. 2 روز قبلا بازار لندن باز شده و بازار شارپ رفته بالا، خیلی هیجاندار رفته بالا. پس رأس ها رو دقت کنید، طبق رأس ها کار بکنید. الان شما اگه بخواید اینجا بیایید و یه دونه هم اینجا معامله بگیرید، به طور مثال میگم که شما تازه کار هستید و میایید اینجا یه دونه معامله فروش میگیرید، یه پوزیشن فروش میگیرید، چون خب حالا تقریبا از دید شما شاید این ادامه روند پایین باشه. یه دونه اینجا میگیرید، میاد و استاپ شما رو میزنه، حد ضرر شما رو میزنه، اب نداره، حد ضررتون رو زد، چشمتون رو روی اون حد ضرر خوردنه ببندید، با آرامش میاد این سقف رو میشکنه و میره بالا. تو کندل دوم که قدرتمند داره ادامه میده، خریدتون رو بگیرید و تمام. نکته بعدی این که توی تک تایم فریم کار کردن بازار به حد کافی فیلتر شده دیگه. شما نمیخواد بیاد
بازار رو بیشتر از این فیلتر بکنید. شما تنها کاری که میکنید چیه؟ من یکم برم عقب‌تر. شما میایید و سقف و کف روزهای قبل رو در نظر میگیرید و همین سقف و کف روز قبل یعنی چی؟ یعنی به این شکل شما میایید و سقف روز قبل کجاست؟ اینجا. این رو هم از روی صفحه برمی‌داریم که با هم دیگه قاطی نشن. سقف روز قبل و کف روز قبل اینجا هستش. شما سقف و کف رو در نظر میگیرید و ببینید من اگه برم جلوتر میبینید دقیقاً به همین سقف و کف واکنش خودش رو نشون داده. تنها سقف و کف روز قبل برای شما کفایت میکنه. شما سقف و کف روز قبل رو در نظر میگیری و با همون معاملات رو انجام میدی. بیشتر از اون هم نمیخواد بازار رو فیلتر بکنی. پارامتر اضافه نکنید به بازار. هر چقدر پارامتر اضافه تر بکنید تصمیم گیری براتون سخت تر میشه. ما همین رو ادامه میدیم. ببینید کف روز قبل و سقف روز قبل، میبینید چه واکنشی بهش نشون داده؟ میبینید رسیده به این سقف روز قبل با سایه های خیلی بلند یه پینبار خیلی خوشگل و ترتمیز بهتون داده. 2 تا پینبار، 3 تا پینبار خیلی ترتمیز داده و اینجا اومده با حرکت خیلی شارپ بازار رو ریخته اومده پایین و شما اینجا هم که دیگه میگم مثلا شما دیگه جا موندید از بازار، اینجا داشتین تصمیم گیریتون رو انجام میدین، روی این کندل نتونستید، میاد اینجا و یه اصلاح میزنه و شما دیگه اینجا وارد معامله میشید، وارد پوزیشنتون میشید. چرا؟ چون این سقف مهمه. ترندی بوده که شکسته شده. ببینید الان من اینجا یه دونه کانال بکشم براتون، میبینید اینجا شکسته شده و بهترین ناحیه همینجاست. من همینجوری روی خطی که میکشم براتون معامله نشون میدم که اینجا پوزیشن باز کنید. من این خطی که الان کشیدم رو داشتم از قبل میدیدم، براتون کشیدم که شما هم ببینید بر چه مستنداتی، بر چه الگوهایی ما داریم اینجا کار میکنیم. این خط شکسته شده دیگه، تاییدیه نهایی رو اینجا به ما داده، دیگه موقعیت معاملاتی رو اینجا به ما داده و این خط شکسته شده. شما همینجا یه دونه اوردر فروش بذارید، یه فروش براتون بگیره و همینطور که میبینید ریوارد تقریبا 1 2 3 4 و 5 و 6 رو بهتون میده. حد ضررتون هم اگر بذارید این پشت تقریبا میشه گفت حد ضررتون رو بذارید اینجا. حد ضررتون هم که بذارید اینجا میدید نسبت ریوارد 3 رو بهتون میده. بازم مولتی تایم فریم کار کردن، 2 تایم فریم کار کردنه که من تو ویدیوی بعدی بهش میپردازم چون این ویدیو خیلی طولانی میشه. ما اومدیم که راجع به همین تک تایم فریم صحبت کنیم، کار بکنیم و بررسیش بکنیم، ببینیم چطوره کلا اصل مطلب این تک تایم فریم کار کردن چطور هستش و چطور میتونیم توی تک تایم فریم موقعیت معاملاتی پیدا بکنیم که نشونتون دادم. رأس ها رو باید در نظر بگیرید، سقف و کف روز قبل رو در نظر بگیرید، سقف و کف روز قبل رو در نظر بگیرید، سقف و کف روز قبل و زمان همیشه براتون مهم باشه. تایمی که توی ویدیوی قبلی بهتون توضیح دادم میتونید برید تماشاش بکنید، لینکش هم این بالا میذارم الان. میتونید برید نگاه بکنید، برید تو سایت و بدونید که بازار لندن کی باز میشه، بازار نیویورک کی باز میشه. ببینید بازار نیویورک که باز شده چه هیجانی اینجا به بازار داده، یا اینجا که بازار لندن باز شده چه هیجانی به بازار داده. اینا رو در نظر بگیرید و با همین زمانها و رأسها میتونید خیلی خوب وارد معامله بشید، وارد پوزیشن هاتون بشید و بهترین ریوارد ها رو بگیرید و دیگه میگم نیاز ندارین همه استرس داشته باشین. یه دونه حد ضرر میخورید، لپتاپتون رو خاموش کنید، مانیتورتون رو خاموش کنید، برید یه استراحتی بکنید، یه ذهنتون استراحت بدید، نیایید و با اون خشم و استرسی که حالا طی اون حد ضرر خوردنه بهتون وارد شده بیایید و با همون استرس و با همون هیجان و با همون خشم معامله انجام بدید. این باعث میشه بدتر توی یه باطلاقی که افتادید بدتر فرو برید. و این هم شد نکته دوم ما. و اینکه عجله نکنید دوستان، انقدر معاملات زیاده، انقدر موقعیت معاملاتی زیاده. یعنی شما اینجا میای یه موقعیت معاملاتی اینجا بوده، دوباره یه کانال اینجا بوده، یه موقعیت اینجا بوده، دوباره این همین خود کانالی که اینجا تشکیل شده یه موقعیت بوده براتون، همین کانالی که اینجا تشکیل شده یه موقعیت خیلی خوب بوده براتون، نتونستید بگیرید، اب نداره، منتظر بمونید و اینجا خب بازار نیویورک باز میشه و اینجا بگیرید. انقدر میگم معاملات زیاده که شما دیگه گیج میشید، شما دیگه نمیدونید کدوم یکی از این معامله ها رو بگیرید، کدوم یکی از این موقعیت ها رو بگیرید، کدوم یکی از این پوزیشن ها رو بگیرید. دیگه واقعا انقدر زیاده که وقتی که تو چارت خورد میشید و ریز میشید توی چارت دیگه نمیتونید تشخیص بدید کدومو بگیرم کدومو نگیرم.
پس عجله نکنید زیاد سقف و کف روز قبل رو در نظر بگیرید، چون همه چیز کامپیوتری داره اینجا پیش میره. اون کامپیوترهایی که بر اساس ژن انسان نوشته شدن و پرایس اکشن هم دقیقاً همینه. دقیقاً ما طبق اون کامپیوترها قراره پیش بریم، همراستای اونا. نمیخوایم با اونا بجنگیم، قراره با اونا کار بکنیم. ببینید همین قسمتی که نشونتون دادم سقف روز قبل بوده. اینجا مثلا حساب کنید ما امروز بودیم، این سقف روز قبلمون بوده و کف روز قبلمون. میبینید یه واکنش خیلی خوشگل بهش نشون داده. میبینید اومده و خورده به کف روز قبل. قیمت یه برخورد داشته به کف قیمت در روز قبل و یه روندی رو تشکیل داده و بهش ادامه داده. و یه چیزی دیگه که من خیلی مشاهده میکنم توی دوستان و کسایی که دارن ترید انجام میدن این هستش که خلاف جهت روند میان و یه پوزیشن باز میکنن با ریوارد 1/1. ببینید 30 دقیقه‌اش میکنم که مشخص بشه. ببینید الان اینجا ما توی لوپ نزول هستیم و کلا روند ما نزوله. درسته؟ اینجا روند کلا نزوله و اینجا من یه دونه ترند براتون کشیدم، یه دونه کانال براتون کشیدم و گفتم این موقعیت معاملاتیه. چرا گفتم؟ چون ریوارد خوبی داره. شما ببینید من اگه اینجا بخوام این داجی رو که میبینید اینجا، این داجی رو سیگنالم قرار بدم، بذارید من یه ذره زوم کنم روش که مشخص بشه. این داجی رو سیگنالم قرار بدم و طبق این داجی و دیتایی که قراره بگیرم توی این کندل دومی پوزیشنم رو باز بکنم. تایم فریم 5 دقیقه بودیم دیگه، الان تایم فریم 30 دقیقه ایم. یه ذره میگم هرچی تایم فریم بیاد پایینتر خیلی بهتر میشه. و اینجا پوزیشنم رو باز بکنم و حد ضررم رو بذارم این پشت، حد ضررمو بذارم این پشت. ریوارد تقریبا 2 رو به من میده. ریوارد 2 رو به من داده اینجا. پس خلاف جهت روند معامله میکنید دیگه ریوارد 2 به پایین نباشه، ریوارد 3 به پایین نباشه. بازم اینجا خلاف جهت روند است، ولی اگر ما اینجا پوزیشن بگیریم ریواردش بالاست. ریوارد 1/1 نکنید. الان مثلا شما بیایید و اینجا بخواید پوزیشن بگیرید میشه ریوارد 1/1 و این واقعا خطرناکه. شما نمیتونید با بازار بجنگید چون دیگه بازار دست ما نیست. شما با بازار نباید بجنگی، باید با بازار همراستا باشی. مارکت این چیزا حالیش نمیشه که بخواد بگه شما چون تحلیلت این بوده من طبق تحلیل شما پیش برم. شما باید همراستای اون کامپیوترهایی که بر اساس ژن انسان‌ها برنامه‌ریزی شدن کار بکنی. این ویدیو رو نمیخوام بیشتر از این طولانیش بکنم چون میدونم خیلی طولانی شد. دیگه من سعی کردم کل دیتایی که راجع به تک تایم فریم هستش رو اینجا بهتون توضیح بدم که وقتی میریم سراغ آموزش پرایس اکشن تو ویدیوهای بعدی راجع به اون اصطلاحات، راجع به اون کارهایی که میکنم گنگ نباشید، که پس زمینه راجبش داشته باشید و امیدوارم که از این ویدیو لذت کافی رو برده باشید. شما رو به خدا میسپارم تا ویدیوهای بعدی. خدا نگهدار.